امشب در 24 هشدار تازه مقامات اسرائیلی به ایران. نخست وزیر اسرائیل میگه هر کاری لازم باشه برای جلوگیری از هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی انجام میده. افشای برنامه ایران برای تشدید حملات مرگبار علیه نظامیان آمریکایی در سوریه. واشنگتن پست میگه جمهوری اسلامی به نیروهای نیابتیش استفاده از بمب کنار جاده‌ای را آموزش میده. گزارش‌ها از دستیابی دادستانی فدرال آمریکا به یک فایل صوتی محرمانه از ترامپ درباره ایران. رئیس جمهوری سابق اسناد سری پنتاگون درباره حمله احتمالی به ایران رو به خانه برده. و با افزایش نگرانی‌ها درباره آینده هوش مصنوعی، ربات آمریکا میگه میترسه ربات‌ها به اندازه قدرتمند بشن که بتونن انسان رو کنترل کنن. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در تازه‌ترین واکنش به گزارش محرمانه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره برنامه هسته ایران، ساعتی پیش نخست وزیر اسرائیل گفته پیامش به ایران و جامعه بین‌المللی اینه که هر کاری که لازم باشه برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح اتمی انجام میده. من یک پیام روشن برای ایران و جامعه بین‌المللی دارم. اسرائیل هر کاری که لازم باشد انجام خواهد داد تا از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای جلوگیری کند. سخنگوی وزارت خارجه اسرائیل هم در توییتی اتمام تحقیقات آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درباره ذرات اورانیوم مشکوک در تأسیسات هسته ایران رو محکوم کرده و گفته این اقدام آژانس میتونه عواقب خطرناکی داشته باشه. این مقام اسرائیلی گفته توضیحات ایران درباره ذرات اورانیوم مشکوک قابل اعتماد نیست. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو به ما پیوسته. واکنش اسرائیلی ها داره بیشتر میشه. چه میگن، چقدر نگرانن؟ هم از سوی آقای نتانیاهو واکنش داریم، هم از سوی وزارت دفاع و هم از سوی وزارت خارجه. در مجموع از روز گذشته که گزارش آژانس آمد تا به امروز اسرائیل تنها کشوریه که در این اندازه داره به گزارش فصلی آژانس راجع به برنامه هسته ایران واکنش نشون میده. صحبت هایی که وزارت خارجه کرده، در واقع بیانیه‌ای که وزارت خارجه انجام داده، چون خود آقای کوهن هم یک توییت جداگانه کرده، ولی وزارت خارجه اسرائیل یک بیانیه داده که این بیانیه نکات جالبی داره درش. از جمله این که میگه خب این یه درسیه برای جمهوری اسلامی که بیاد ببینه وقتی جواب درست تکنیکی قانع کننده هم نده باز کارش راه میفته. یک درسیه که در موارد دیگر هم میتونه مجددا همین کار رو انجام بده و کاری که آژانس کرده کاری نیست که در واقع باعث بشه که برنامه هسته‌ای ایران بخواد محدودتر بشه. و میگه اصلا توضیحی که ایران داده به لحاظ تکنیکی پذیرفتنی نیست. این واکنشی که از سوی وزارت خارجه داریم. خود بیانیه آقای کوهن هم یک دیداری با همتای اتریشیش داشته، در اون دیدار راجع به تهدیدات هسته ایران صحبت کرده. اما اگر صحبت‌های وزارت دفاع و آقای گالانت وزیر دفاع نگاه کنیم، اون خیلی تند و تیزتره و میگه که راجع به امنیت اسرائیل صحبت میکنه با اشاره به گزارش فصلی آژانس و میگه که خب تهدیدات علیه اسرائیل زیاده و اسرائیل، وزارت دفاع و مردم اسرائیل میدونند که برای دفاع از خودشون باید چه کار بکنند. آقای نتانیاهو هم که صحبتاش رو دیدیم که میگه هر کاری لازم باشه انجام میده تا جلوی تهدیدات هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران رو بگیره. حالا گذشت از واکنش‌هایی که از سوی اسرائیل ما داریم، فرداد وزیر خارجه ایالات متحده آقای بلینکن هم چند روزیه که به سفر رفته به نروژ، سوئد، فنلاند و امروز یک دیداری داشته با وزرای خارجه 3 کشور دیگری که عضو برجام هستند، یعنی بریتانیا، فرانسه و آلمان، و در اون دیدار راجع به مسائل مختلف صحبت کردن، از جمله راجع به تهدیدات هسته‌ای ایران. یعنی در رید اوت، در اون بیانیه‌ای که بعد از این جور دیدارها میاد بیرون، راجع به تنش‌های هسته‌ای ایران صحبت شده، نه راجع به گزارش فصلی، نه راجع به اینکه حالا ایران اومده همکاری‌های انجام داده. یعنی ما همچنان روی بحث تنش‌های هسته‌ای ایران باقی موندیم. ولی خود بحث آژانس و این گزارش رو بذاریم کنار، توی تصویر بزرگتر مشخصه که اتفاقاتی داره پشت صحنه میفته. از هواپیمایی که گزارش میشه از عمان به ایران رفته، از شانه‌زنی هایی که میدونیم خودت بارها از وزارت خارجه پرسیدی تکذیب نمی‌کنن، جوابای دیپلماتیک میدن.
چه میدونیم در مورد آنچه که داره الان میگذره بین ایران و آمریکا؟ ببین تکذیب نمی‌کنن. بذار اگر روی آمریکا بخوایم بمونیم، در همین 1-2 هفته اخیر که ما تحولات بسیار زیادی داشتیم، از حالا گزارشی که روزنامه کره‌ای نوشت راجع به آزاد شدن پول‌های ایران تا سفر هیثم بن طارق سلطان عمان، تا حالا این اخبار و شایعه‌هایی که راجع به زندانیای دو تابعیتی میاد، وزارت خارجه آمریکا هرگز هیچ کدوم از اینها رو تکذیب یا تایید نکرده. تکذیب هم نکردن، یعنی جوابی که میدن همونطور گفتی جواب بسیار دیپلماتیک هست و مشخصا تمام اینها رو پیوند میدن با بحث زندانیای دو تابعیتی و میگن که ما راجع به این به هیچ عنوان صحبت نمی‌کنیم تا زمانی که اینها پای خودشون رو بذارن روی خاک آمریکا، اون وقته که اینها راجع به صحبت میکنن. اما اگر آمریکا رو نخوایم نگاه بکنیم و بخوایم بیایم منابع خودمون که راجع بهش صحبت کردیم هفته‌های گذشته که دیدارهای غیر مستقیمی بین مقام‌های با واسطه‌گری عمان بین ایران و آمریکا صحبت‌هایی انجام شده. سفر آقای برت مکگیرک مشاور ارشد آقای بایدن در مسائل منطقه‌ای رو داشتیم به عمان که خب این رو هم هرگز وزارت خارجه نیامد تایید نکرد، علنیش هم نکرد، مقام‌های عمانی هم علنی نکردن. آکسیوس این خبر رو منتشر کرد. تا مباحثی که امیر عبداللهیان مثلا در گفتگو با فیگارو مطرح کرده، همه اینها نشون میده که یک تحولی در حال انجام هست، ولی اتفاق خاصی هم فرداد نیفتاده. بحث پول‌های بلوکه شده، ما بارها راجع به احتمال آزادسازیش یعنی مطمئن بودیم که تقریبا آزاد میشه و نشده. فکر میکنم شاید الان هم بیشتر بحث همین باشه که یعنی تا زمانی که این پول دیگه رسما خبر آزادیش نیاد، من به شخصه خیلی باور نمیکنم که اتفاق خاصی داره میفته، چون نظیر این اتفاق خبری بارها در ماه گذشته افتاده. ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم اینجا در استودیو. روزنامه واشنگتن پست با استناد به اسناد محرمانه و اظهارات مقامات اطلاعاتی آمریکا میگه جمهوری اسلامی داره نیروهای نیابتیش رو برای مرحله جدیدی از حملات مرگبار علیه نیروهای آمریکایی مستقر در سوریه آماده میکنه. بنابراین گزارش تهران همینطور با مسکو بر سر یک استراتژی بزرگتر کار میکنه تا نیروهای آمریکایی رو از سوریه بیرون کنن. استفاده از بمب‌های کنار جاده‌ای زره شکن که نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در عراق از اون برای حمله به کاروان‌های آمریکایی استفاده می‌کردند، بخشی از برنامه ایران برای تشدید حملاتش به نیروهای آمریکایی در سوریه توصیف شده. واشنگتن پست نوشته در یک مورد 3 ماه پیش نیروهای متحد آمریکا در شمال شرق سوریه 3 بمب کنار جاده‌ای رو کشف کردند که شبه نظامی‌ها می‌خواستن از اونها علیه نیروهای آمریکایی استفاده کنند. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن با ماست. آقای ندیمی، اگر این گزارش واشنگتن پست درست باشه، چرا به نظرتون ایران به دنبال چنین اقداماتی است؟ خب خیلی طبیعیه، به خاطر اینکه ایران از ابتدا اعلام کرده سیاست خودش رو که اخراج کردن آمریکا نه فقط از منطقه خلیج فارس بلکه از کل خاورمیانه هستش و سوریه هم یکی از مناطق خیلی استراتژیک هست در خاورمیانه به خاطر هم‌مرز بودن با اسرائیل، هم‌مرز بودن با لبنان و عراق و در ساحل مدیترانه بودن. ایران همیشه اهمیت سوریه رو و اهمیت حضور خودش رو در سوریه اعلام کرده. حالا سوریه هم روسیه هم که از سال 2015 در سوریه حضور داشته، با جمهوری اسلامی همکاری می‌کردن در نگه داشتن دولت بشار اسد و مبارزه با نیروهای محلی مخالف بشار اسد در سوریه و این همکاری خب این سال‌ها ادامه داشته. گاهی اوقات خب کم و بیش می‌شده به خاطر برخی فشارهایی که ممکنه اسرائیل می آورده روی سوریه، ولی به نظر میرسه به ویژه از زمانی که جنگ اوکراین شروع شده با وجود اینکه روسیه بخشی از نیروها و امکانات خودش رو از سوریه خارج کرده برای تقویت جبهه اوکراین، مثل یک اسکادران جنگنده سوخوی 35، یک آتشبار 300 و همینطور مقداری از نیروهای خودش رو از منطقه لاذقیه خارج کرده و اونو به حزب الله لبنان داده. ولی به طور کل از نظر استراتژیک این همکاری ها افزایش پیدا کرده، همونطور که در گزارش واشنگتن پست اشاره شده، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی و روسیه
هم بیشتر از نظر استراتژیکی با هم منافع مشترک می‌بینن در ضعیف کردن آمریکا در منطقه خاورمیانه و می‌بینیم که روسیه هم یکی از مقامات اطلاعاتی روسیه هم چند روز پیش آمریکا رو متهم کرد که در پایگاه تنف داره نیروهای داعش رو آموزش میده برای حمله به نیروهای روسیه در سوریه. می‌بینیم که فشارهای تبلیغاتی روسیه هم در کنار اینا همکاری‌ها با جمهوری اسلامی زیاد شده بر نیروهای آمریکایی و مشخصه که ایرانیان دارن سعی میکنن که با افزایش امکانات و روش‌های فشار بر آمریکا که تا حالا راکت‌های کوتاه برد و همینطور هواپیمای بدون سرنشین انفجاری بوده، با استفاده از این سیستم‌های تهاجمی جدید و این IED که در جنگ عراق بیش از 80% تلفات نیروی آمریکایی و مسئولش این نوع وسایل انفجاری بسیار مرگبار کنار جاده بودن، فشار بیشتری آمریکا بیاره، هم از نظر روانی و هم از نظر خطر تلفاتی که میتونن وارد بکنن، تلفات بیشتری که میتونن به نیروی آمریکایی وارد بکنن که الان در خودروهای زرهی اغلب ماموریتاشون رو انجام میدن و این بمب‌های قوی کنار جاده‌ای میتونه بسیار این خودروهای زرهی رو آسیب پذیر کنه. ولی چقدر میتونه بازی با آتش باشه برای جمهوری اسلامی، به خصوص با توجه به شرایط فعلی منطقه و مذاکراتی که در زمینه‌های مختلف دارن سعی میکنن با آمریکایی‌ها داشته باشن؟ میدونیم که آمریکایی‌ها بسیار حساس هستن در مورد جان نیروهاشون. اگر واقعا مشخص بشه که جمهوری اسلامی پشت اقداماتی که به کشته شدن نیروهای آمریکایی میانجامه، چقدر میتونه هزینه بر باشه برای ایران؟ خب هزینه که بسیار خواهد داشت. اگر تعداد قابل توجهی نیروی آمریکایی برای نمونه در یک حمله کشته بشن، مسلماً آمریکا سعی خواهد کرد که تلافی بکنه، ولی ما در موارد گذشته دیدیم که تلافی‌هایی که آمریکایی‌ها کردن حمله به چند پایگاه نظامی بوده، به مهمات ممکن منفجر کرده باشن. احتمالاً جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد که اون پاسخ آمریکا رو جذب بکنه و به فعالیت خودش ادامه بده تا بتونه در دراز مدت آمریکایی‌ها رو در شرق سوریه فرسوده بکنه و ایجاد تلفات، فشار سیاسی داخل آمریکا رو به دولت آمریکا وارد بکنه که اون حدود 900 نیرویی هم که دارن از سوریه خارج بکنن، بعد بتونن این با جذب واکنش‌هایی که ممکنه آمریکا نشون بده، چون برای آمریکا نشون داده که به نیروهای به اصل این قضیه، به پایگاه‌های آموزش اینها در عراق و در ایران که حمله نخواهد کرد، فوقش به برخی از پایگاه‌های نیروهای سپاه پاسداران یا نیروهای میلیشیاهای وابسته به اونا در شرق سوریه هم بخواهند کرد. بنابراین به اسم متناسب بودن پاسخ، بنابراین فکر می‌کنم ایرانی‌ها دارن سعی می‌کنن، احساس می‌کنن که به ریسکش میارزه که این کارو بکنن، تلفات بیشتری به آمریکا وارد بکنن تا بیشتر فرسودهشون بکنن، خسته‌ترشون بکنن و زودتر اونا رو مجبور بکنن که از شرق سوریه به خصوص از مناطق نفتی خارج بشن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی. سازمان اطلاعات و امنیت خارجی اسرائیل میگه یکی از 4 قربانی حادثه غرق شدن قایقی در شمال ایتالیا یک مأمور بازنشسته این سازمان بوده. رام بن باراک، نماینده مجلس و معاون سابق موساد، در مصاحبه‌ای با رادیو اسرائیل گفته این مأمور بازنشسته با 10 مأمور اسرائیلی دیگه در یک مأموریت کاری بودند که قایق تفریحیشون دچار حادثه شد. روزنامه ایتالیایی کوریره دلا سرا در این باره نوشته مأمور مخفی کشته شده این سازمان احتمالاً در حال ردگیری ارتباط بین شرکت‌های اروپایی و ایرانی بوده که قطعات غیر نظامی برای ساخت پهپاد رو معامله می‌کردند. در این حادثه این مأمور پیشین موساد همراه 2 افسر اطلاعاتی ایتالیایی و 1 زن روس در دریاچه ماژرو در شمال ایتالیا غرق شدند. همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ماست. چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد نحوه غرق شدن این قایق و کشته شدن اونها؟ ماهیت عجیب این تراژدی طوریه که روزنامه هارتز نوشته بود که میتونست داستان یکی از رمان‌های جنایی آگاتا کریستی باشه به اسم مرگ روی دریاچه. صبح روز یکشنبه یک تعدادی از خانم‌ها و آقایان در پوشش برگزاری یک جشن تولد میرن به شمال ایتالیا. 20 و چند نفر هستن، تعدادی از اونها ایتالیایی و تعدادی از اونها اسرائیلی هستن و بعد از اینکه به دریاچه ماجوره میرن
در حوالی عصر هست که اونا سوار قایق میشن و میرن به وسط دریاچه میرن. اونجا قایق اونها دچار یک حادثه میشه، حالا طوفان یا گردباد، ولی به هر صورت قایق دچار یک حادثه دریایی میشه و واژگون میشه. افرادی اونجا غرق میشن و تعدادی هم یا شنا میکنن یا قایق‌های نجات اونها رو نجات میدن. حالا از بین افرادی که در این حادثه جان خودشون از دست دادن، یکی از اونها این افسر 50 و چند ساله سابق موساد هست که به تازگی هم بازنشسته شده. این خبر رو همون عصر روز یکشنبه رسانه‌های ایتالیایی اول بار مطرح کردن که یکی از این افراد این افسر موساد هست و 2 نفر دیگه از این کشته شده ها 2 تا از افسرهای ایتالیایی سرویس ایتالیایی هستن و 1 نفر دیگه هم که کشته شده همسر روسی ناخدای کشتی هست، ناخدای همون قایق بوده. نخست وزیر اسرائیل اما دیروز چهارشنبه بود که بالاخره خبر رو تایید کرد و گفت بله یکی از این کشته شده ها مأمور سابق موساد بوده و نه تنها یک دوست خوب بلکه برای ما یکی از کارمندانی بوده که حتی بعد از بازنشستگی هم داشته برای امنیت اسرائیل کار میکرده، اما اشاره‌ای به اسم اون نکرده. اسم اون رو به نام ارس شمونی رو فقط رسانه‌های ایتالیایی مطرح کردن و تا زمانی که جسد این افسر موساد به همراه باقی کسانی که از قایق زنده بیرون اومدن توسط هواپیماهای ویژه به تل‌آویو منتقل نشده بود، اسرائیل نامی از او را منتشر نکرد. در مراسم خاکسپاری رئیس موساد فقط اشاره کرده به این افسر به نام افسر میم. میم حرف اول اسم این افسر میتونه باشه و به اسم دیگه اشاره نکرده و باز هم تایید کرده که این افسر برای ما یک نیروی خیلی خوبی بود و ما به خاطر از دست دادن این متخصص ما که یک فرد مهم بود واقعا متاسف و متاثر هستیم. در هر صورت رابطه اطلاعاتی و امنیتی اسرائیل و ایتالیا خب موضوع خیلی تازه‌ای نیست و دهه‌های خیلی زیادیه که اینها با هم در حال تبادل موارد امنیتی هستن. مخصوصا حالا رسانه ایتالیایی فقط یاد کرده که ممکنه یکی از احتمالاتی که ما می‌دیم به خاطر وقوع این حادثه این بوده که این گروه نه فقط به خاطر یک مأموریت دیپلماتیک بلکه صرفاً شاید به خاطر انجام یک عملیات مشترک گرد هم جمع شدن و هدفشون هم شناسایی شرکت‌های ایتالیایی بوده که داشتن قطعات پهپاد رو با ایران معامله می‌کردن. خب طبعاً اسرائیل در این مورد هیچ اظهار نظری نکرده، ولی خب عجیبه که بالاخره بعد از چند روز یک اشاره‌ای هم به موضوع داشته. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو. گزارش ماهانه سازمان حقوق بشر ایران نشون میده که فقط در ماه گذشته 142 زندانی در ایران اعدام شدند، رقمی که در یک مدت مشابه در 8 سال گذشته بی سابقه بوده. بررسی‌های سازمان حقوق بشر ایران نشون میده 87 نفر از اعدامی‌ها در این ماه اتهامات مرتبط با مواد مخدر داشتند. بر اساس همین گزارش 30 نفر از اعدام شده‌ها از شهروندان بلوچ بودند. سازمان حقوق بشر ایران گزارش داده شمار اعدام‌ها در 5 ماه اول امسال به دست کم 307 نفر رسیده که نسبت به همین مدت در سال گذشته 76% افزایش داشته. محمود امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو با ما. آقای امیری مقدم، هر آماری رو که نگاه می‌کنیم از سازمان‌های بین‌المللی، از سازمان‌های حقوق بشری، نشان دهنده افزایش بی سابقه تعداد اعدام‌ها در ایرانه. بله، درود بر شما. کاملا همینطوره. ببینید از امروز صبح که ما این گزارش رو منتشر کردیم 2 زندانی دیگه اعدام شدن، اشکان سهرابی، آریا پرویزی 24 ساله و 23 ساله، هر دو بلوچ و اتهامشون مواد مخدر بوده. ببینید در واقع در این شکی نیست که جمهوری اسلامی هدفش از این اعدام‌ها ارعا به جامعه است، چون که هیچ اتفاق دیگه‌ای در ایران نیفتاده. همه میدونیم که دلیل اعدام مبارزه با جرم نیست. خودشون بارها گفتند که نه قاچاق مواد مخدر کمتر شده با سالها اعدام و نه مسئله اعتیاد. این افراد قربانیان کم هزینه ماشین اعدام هستند، ماشین وحشت پراکنی، و امید جمهوری اسلامی اینه که با ترسوندن مردم از اعتراضات جدید جلوگیری کنه. چقدر فکر میکنید که این
فشارهای بین‌المللی از سازمان‌های حقوق بشری مثل سازمان شما ممکنه اصلا تأثیری بذاره بر رفتار جمهوری اسلامی و این شمار اعدام‌ها؟ ببینید، همین که این مسئله توجه میگیره در رسانه‌های بین‌المللی، این خب تا حدی هزینه سیاسی رو بالا میبره، ولی ما از جامعه جهانی خواستیم که علاوه بر محکومیت واکنش‌های قوی‌تری، واکنش‌های عملی داشته باشند، واکنش‌های تنبیهی علیه نهادهای مختلف سرکوب، علیه قضاتی که احکام اعدام رو صادر می‌کنند یا دادستان‌ها. ببخشید طرفتون رو قطع می‌کنم. فراتر از تحریم این افراد و سازمان‌ها چه کار دیگری به نظرتون میتونن بکنن مجامع بین‌المللی؟ اگه تا این حد پیش برن، من فکر کنم میتونه تاثیرگذار باشه. ما به خاطر داریم که وقتی که میخواستند معترضان رو اعدام کنند، پس از اعدام 4 معترض اول در ماه‌های دسامبر و ژانویه، تحریم هایی کردند، واکنش های شدیدی داشتند و این باعث شد برای مدتی حداقل اعدام معترضان متوقف شه. ولی از طرف دیگه اعدام های افرادی که به اتهام های غیر سیاسی محکوم شدند، اونها افزایش داشته و متاسفانه هیچ گونه واکنشی نداشته، نه از طرف جامعه بین‌المللی نه از طرف جامعه مدنی. ببینید، از این 309 نفری که تا حالا اعدام شدن، من فکر کنم فقط اسامی کمتر از 10 نفرشون رو مردم شنیده باشن و در موردشون نوشته باشند. اینا باعث میشه که تا وقتی که هزینه بالا نیست، حکومت هر 6 ساعت یه نفر رو اعدام میکنه و امیدش اینه که مردم بترسند. ولی من فکر میکنم که هم واکنش‌های دیپلماتیک، هم کارزارهای مدنی مردم و تحریم‌ها، اینها میتونن کمک کنن حداقل تا حدی جلوگیری کنند که وگرنه من فکر میکنم در ماه‌های آینده شاهد صدها اعدام بیشتر خواهیم بود. ممنونم از شما. محمود امیری مقدم، مدیر سازمان حقوق بشر ایران از اسلو. شبکه خبری CNN به نقل از چند منبع آگاه گزارش داده دادستانی فدرال آمریکا به یک فایل صوتی مربوط به تیر ماه 1400 دست پیدا کرده که در اون ترامپ میگه یک سند محرمانه پنتاگون درباره حمله احتمالی به ایران رو نگه داشته. این فایل صوتی از جلسه‌ای در باشگاه گلف ترامپ در ایالت نیوجرسی ضبط شده که در اون 2 نفر که بر روی زندگی نامه مارک مدوز، رئیس دفتر پیشین ترامپ کار می‌کردند، همراه چند دستیار ترامپ حضور داشتند. در قسمتی از زندگی نامه مدوز که به گفته CNN به نظر میرسه مربوط به همین نشسته، آقای ترامپ به گزارش 4 صفحه‌ای مارک ملی، رئیس ستاد مشترک ارتش آمریکا، اشاره کرده که در اون درباره طرح حمله احتمالی به ایران و استقرار شمار گسترده نیروهای نظامی آمریکا صحبت شده. CNN نوشته صحبت‌های آقای ترامپ نشون میده که او تمایل داشته این اطلاعات رو علنی کنه، چون میدونسته بعد از پایان دوره ریاست جمهوری چنین اختیاری رو نداره. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ماساق معماریان. اینجا رسانه‌های آمریکایی بسیار متمرکز هستند روی حق انتشار این فایل ها توسط ریاست جمهوری آمریکا، چون بحثی جنجالی است، ولی گمان میکنم برای ما و بسیاری از بیننده هامون خود اصل داستان این اسناد طبقه بندی شده مهم هست و اون برنامه پنتاگون برای یک حمله احتمالی به ایرانه. کاملا همینطور است. به هر حال پرونده جنایی مرتبط با تحقیقاتی که ربط داره به نگهداری اسناد محرمانه در محل اقامت آقای ترامپ یک پرونده جدی است و ما هر چقدر نزدیکتر میشیم به انتخابات سال آینده ریاست جمهوری، به هر حال اهمیتش بیشتر میشه. کسانی که طرفدار آقای ترامپ هستن خب قطعا این نوع درس کردن اطلاعات رو در خصوص یک پرونده جنایی مرتبط خواهند دونست به اینکه به حال رقبای سیاسی میخوان که از وزارت دادگستری آمریکا برای سیاسی کردن در واقع حضور ایشون در انتخابات آینده استفاده کنن و به هر حال میره تو اون خط حزبی بودن و اینکه مثلا میگن که این یه مسئله سیاسی هستش. ولی واقعیتش این هستش که اون چیزی که در این نوار 2 دقیقه‌ای مطرح میشه که ربط داره به ایران و به هر حال خیلی عجیب هست اون مسئله که مطرح میشه، شما بهش اشاره کردین. در این 2 دقیقه آقای ترامپ در واقع یک جوری صحبت میکنه که مشخص است که میدونه اون چیزی که در اختیار داره یک سند محرمانه است.
و اشاره میکنه به اینکه یک محدودیت هایی رو بعد از اینکه به هر حال ریاست جمهوری ترک کرده داره که نمیتونه در اون جلسه در خصوص محتوای این سند محرمانه صحبت بکنه. یعنی که کاملا میدونسته که این سند محرمانه است و از طبقه بندی خارج نشده، چون در طی سال گذشته خود آقای ترامپ و وکلای ایشون بارها در خصوص این اسناد گفتن که مثلا ایشون به عنوان رئیس جمهور میتونسته هر وقت که لازم هست اسناد رو از طبقه بندی محرمانه خارج بکنه، ولی اینجا مشخص هستش که ایشون داره اشاره میکنه به اینکه سند محرمانه هست همچنان و نمیتونن در موردش صحبت بکنم که اگر طبقه بندی نشده بود به هر حال میتونست در موردش صحبت کنه در اون جلسه. و به هر حال یک مسئله حقوقی هستش که باید دید که وزارت دادگستری آمریکا چجوری در تحقیقات خودش ازش استفاده خواهد کرد، ولی اون چیزی که بهش اشاره میکنه این هستش که تمام ادعای تیم حقوقی آقای ترامپ و خودشون این بوده که اسنادی رو که در اختیار گرفته بودن این اسناد رو به عنوان رئیس جمهور میتونستن سریع غیر محرمانش بکنن، ولی اینجا توی این نوار اشاره میکنه که به اینکه این آقای ترامپ دقیقاً واضح اشاره میکنه که سند محرمانه است. بنابراین از این جهت نظر مهم هست. اون قسمت نماد ایران هم به هر حال خوب مهم هستش که به هر حال موضوع چجوری برخورد کردن با ایران سر مسئله هسته‌ایش و اینا به هر حال مطرح شد در خصوص اینکه به هر حال برنامه حمله‌ای وجود داشته و بر اساس این برنامه حمله این مطرح شده بود که تعداد زیادی از سربازان آمریکایی در واقع مشارکت داشته باشن در این برنامه. آقای معماری، میدونیم که پنتاگون احتمالاً برای حمله به نروژ و کانادا هم برنامه ریزی داره، حداقل روی کاغذ، برای اینکه هیچ شرایطی رو نمیشه پیش بینی کرد. اما اونطوری که گزارش CNN در مورد این فایل صوتی داره میگه، جزئیات زیادی هم نداریم، به نظر میاد که این برنامه در مورد ایران ویژگی‌های خاصی داشته که برای آقای ترامپ جلب توجه کرده. وقتی که این اطلاعات رو در کنار اطلاعات دیگه که در طی 2 سال گذشته منتشر شده میذاریم، این مشخص هستش که برای آقای ترامپ و تیم امنیتی ملیشون محرز بوده که باید با ایران برخورد بشه و مسئله حمله نظامی رو به صورت یک گزینه بسیار جدی باید برای ایران مطرح کرد. حتی اگر که در واقع اتفاق نیفته، میگفتن که اگر که ایران بخواد که در واقع به تهدیدات آمریکا، بخواد به فشار آمریکا جواب بده، باید یک گزینه محتمل واقعی نظامی برای ایران وجود داشته باشه که در واقع بتونه که فشارهای سیاسی که اعمال میشه جواب بده. این چیزی که در واقع منتشر شده، این فایل صوتی، در واقع اشاره به این مطلب میکنه که اتفاقا در سطوح بالای امنیت ملی نظامی آمریکا و سیاسی آمریکا بحث حمله نظامی فراتر از این که مثلا به عنوان یک گزینه مطرح بشه، در خصوص اجرای کردنش و عملیاتی کردنش هم بحث شده، چون اون 4 صفحه‌ای که اشاره میشه در این گزارش بهش که یادداشت‌های به هر حال در این گزارش گفته میشه مال رئیس ستاد مشترک آمریکاست، ولی الان میگن که مثلا مال یک فرد دیگه بوده، ولی به هر حال اون یادداشت 4 صفحه‌ای که محرمانه در خصوص جزئیات یک حمله به هر حال صحبت می‌کنه که نشون دهنده است که فراتر از بحث کلی وارد عملیاتی کردن چنین ایده هم شده که به نظر من از این جهت هم خیلی مهم هستش. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. 5 روز پیش از اینکه مهلت دولت فدرال آمریکا برای پرداخت صورت حساب‌هاش تمام بشه، مجلس نمایندگان با 314 رأی موافق و 117 رأی مخالف با افزایش سقف استقراض موافقت کرد. طبق این توافق، سقف استقراض فعلی دولت که 31.4 تریلیون دلاره تا 2 سال به حالت تعلیق در میاد و دولت اجازه داره برای پرداخت بدهی‌های ضروریش وام‌های بیشتری بگیره. نمایندگان مجلس توافق کردند که هزینه‌های دولت رو که الان تقریباً برابر با تولید سالانه اقتصاد آمریکاست کاهش بدن. جو بایدن در بیانیه این توافق رو برای مردم و اقتصاد آمریکا خبری خوب خوانده. همکارم آرش علی اینجا در استودیو با ماست. بالاخره حداقل برای دولت ختم به خیر شد این داستان سقف استقراض، ولی این بازی است که هر چند سال یک بار در جریان هست. دولت‌های مختلف، جمهوری‌خواه، دموکرات، ولی هیچ نشانه‌ای از کاهش این استقراض هم وجود نداره. یک زمانی 10 تریلیون بود، خیلی‌ها میگفتن بسیار زیاد است، الان 3 برابر شده. ببین، در درجه اول اولویت‌ها رو بذاریم که این داستان افزایش سقف بدهی، خود افزایش سقف بدهیش خبر خیلی گنده‌ای نبود. به قول تو چندین بار اتفاق افتاد. این دعوای سیاسی بین 2 حزب جمهوری‌خواه، به خصوص آقای بایدن و آقای مک‌کارتی بود که الان اولویت اصلی برای مطبوعات. آقای کوین مک‌کارتی با اینکه سابقه زیادی داره به عنوان نماینده مجلس،
پست مدیریتی در حد حزب جمهوری خواه تا حالا نداشته. در حد هیئت رئیسه بوده ولی هیچ وقت رئیس مجلس نبوده است. این اولین حرکت آقای کوین مک‌کارتی بود برای که بخواد جلوی دولت بایدن رو سد کنه. اگه یاد باشه یه ماه و نیم پیش آقای بایدن اومد گفت ما اصلا توافق نمی‌کنیم راجع به اینکه بخوایم سقف بودجه رو افزایش بدیم. این اصلا ربطی به کنگره الان نداره. کنگره میتونه سال بعد موقعی که بودجه رو تصویب می‌کنه بیاد به ما بگه چیکار کنیم نکنیم. و بعد آقای مک‌کارتی یادمون هست که تونست به اندازه حداقل آرای کافی رو جمع کنه 217 به 215 با یک رأی تونست این سقف استقراض رو به تصویب برسونه و آقای بایدن رو دست گذاشت تو پوست گردو و مجبور کرد رئیس جمهوری آمریکا رو در از یک ماه 180 درجه تغییر سیاست بده. باعث شده الان تو خود حزب دموکرات از بایدن انتقادهای زیادی بشه. همه بگن شما که یه ماه پیش میگفتی حاضر به مذاکره نیستی، الان اومدی حتی امتیاز هم دادی. برای حزب دموکرات به شدت بد شد این داستان، برای آقای بایدن به شدت بد شد این داستان، برای جمهوری خواها بسیار خوب شد چون الان عملا نشون دادن اولا در بین صفوف خودشون میتونن اتحاد ایجاد بکنن، با اینکه میدونیم بخشی از راستگرایان افراطی مخالف بودن برای اینکه این توافق بخواد به تصویب برسه، ولی با وجود مخالفت اونها تونستن تصویبش بکنن و الان توپ همونجوری که گفتی در خانه سناس و که دست کنترل دموکرات هاست. این جنگ همیشه بوده دیگه، الان هم به قول تو یک نزاع بین جمهوری خواه و دموکرات، ولی یک سوال بزرگتر هم همیشه بر سر اقتصاد آمریکا وجود داره که تا کجا میشه این استقراض رو ادامه داد. الان هم اندازه شده با تولید ناخالص داخلی ایالات متحده و خیلی ها نگرانن که بالاخره این به یک جایی میرسه که نسل‌های بعدی باید هزینه‌اش رو پرداخت بکنن، یا مالیات‌ها رو باید بسیار ببرن بالا، یا میتونه بالاخره در یک مقطعی به اعلام ورشکستگی ختم بشه. ببین اون چیزی که حالا نه من اقتصاد دارم نه شما، ولی اون چیزی که میشنویم، آقای پال کروگر چند وقت پیش یکی از اقتصاددانان بزرگ اومد توی واشنگتن پست یه مقاله نوشت، اصلا خیلی سر و صدا به پا کرد. گفت اصلا دولت هیچ وقت نباید بدهیشو پرداخت کنه. این بدهی‌ها که پرداخت شده از زمان ناپلئون ایشون شروع کرد یکی دولت‌های مختلف در اروپا که رفتن از بانک‌ها استقراض کردن و هیچ وقت پرداخت نکردن. بعضی‌ها میگوین درسته، اون چیزی که شما میگی اگر کشور دیگری بود که استقراض داشت اون وقت باید نگران بود، اما آمریکا اینجا خودش پول پرینت میکنه، چاپ پول دست خود دولته و خیلی ها میگن این رقمای خیالیه، هیچ ربط خاصی به اقتصاد آمریکا نداره. با این حال سر این داستان هنوز اختلاف نظر هست. اینی که آقای بایدن میگوید برای اینکه بخوایم اون پول رو تامین کنیم باید بریم سراغ میلیاردرها و سعی کنیم از اونها تکس بیشتری بگیریم، و اینکه جمهوری خواهان میگوین دلیل اصلی که شما استقراض میکنی بریز و به پاشای دولتته، بریز و به پاشتو جمع کن که دیگه استقراضت بالاتر نره. چقدر گوش شنوا وجود داره در بین دولت مردان برای کاهش این بدهی ها؟ برای اینکه همین طرحی هم که الان تصویب شده وعده این رو دادن که در طولانی مدت دست کم مقداری از این هزینه ها رو کاهش بدن. ببین هزینه هایی که الان دارن کاهش میدن بیشترشون کارشناسا میگن یه حالت فقط بزکه، یعنی فقط یه چیز ظاهری خواهد بود. جان استیوارت خبرنگار معروف آمریکا 2 هفته پیش داشت یه پنلی برگزار می‌کرد در مورد هزینه‌های ارتش. هزینه‌های ارتش در آمریکا در 10 سال اخیر همینجور بیشتر و بیشتر شده. با اینکه هزینه ارتش الان در این بودجه نزدیک 830 میلیارد دلار، شاید خود رقمشو بالا پایین بگم، ولی ارتش آمریکا همین چند وقت پیش گزارشی منتشر کرد از خریدهای خودش. فرداد برای اقلامی که $300 قیمت داشته $10,000 ارتش خرج کرده است. یعنی اقلامی رو که اصلا قیمتاشون شما باورت نمیشه اون اختلافات چقدر هست. چرا باید ارتش این پولا رو اونجا بخواد خرج کنه؟ ضمن اینکه خود ارتش اذعان داره که در حالی که این خرج‌ها رو داره انجام میده بعضی از سربازان امریکایی و خانواده‌هاشون گشنگی میکشند و زیر برنامه‌هایی هستن که باید فود استامپ دریافت بکنن و همه میگن این به خاطر سوء مدیریت هست. پول وجود داره، امکانات هم وجود داره، اما سوء مدیریت باعث میشه که بریز به پاشایی صورت بگیره که از چشم کنگره دور بمونه. ممنونم از تو آرش علای همکارم اینجا در استودیو. جمعی از دانشمندان و کارشناسان هوش مصنوعی با انتشار بیانیه هشدار دادند که این فناوری میتونه روزی تهدیدی برای موجودیت بشر بشه و خطرات ناشی از هوش مصنوعی باید همتراز با همه‌گیری و جنگ اتمی در نظر گرفته بشه. جفری هینتون معروف به پدرخوانده هوش مصنوعی، دمیس هاساویس مدیرعامل شرکت هوش مصنوعی گوگل دیپ مایند و سام آلتمن مدیرعامل شرکت اوپن ای آی از امضا کنندگان این بیانیه هستند. پیشتر هم
آقای آلتمن و 2 مدیر دیگر شرکت اوپن ای آی در مقاله پیشنهاد کرده بودند برای نظارت بر توسعه هوش مصنوعی نهادی مثل سازمان بین‌المللی انرژی اتمی ایجاد بشه. در بریتانیا شرکت انجینیرد آرتس رباتی رو توسعه داده که مجهز به هوش مصنوعی و میتونه با انسان حرف بزنه و به سوالها پاسخ بده. اسم این ربات انسان نما آمیکاست. خبرنگار رویترز در کنفرانس بین‌المللی رباتیک لندن از آمیکا پرسیده سناریویی رو توصیف کنه که در اون ربات و هوش مصنوعی میتونه برای انسان‌ها خطرآفرین بشه. The most nightmare scenario I can imagine with AI and robotics is a world where robots have become so powerful that they are able to control. ترسناکترین سناریویی که میتونم درباره هوش مصنوعی و رباتیک تصور کنم دنیاییه که در اون ربات‌ها اونقدر قدرتمند شدن که میتونن انسان‌ها رو بدون اینکه بفهمن کنترل کنن. این میتونه به جامعه ظالمانه‌ای منجر بشه که در اون حقوق افراد دیگه رعایت نمیشه. در گفتگویی که با نایجل کروکس استاد رباتیک و مدیر مؤسسه هوش مصنوعی اخلاقی داشتم ازش پرسیدم که با توجه به تلاش کشورها از جمله ایالات متحده برای استفاده بیشتر از هوش مصنوعی در برنامه‌های نظامی چقدر باید نگران باشیم. من فکر می‌کنم ما دلایلی داریم که به طور جدی در مورد پیشرفت‌های هوش مصنوعی نگران باشیم. در صدر این لیست باید کاربردهای نظامی باشد. البته این حوزه‌ای است که من در واقع چیز زیادی در موردش نمی‌دانم. این چیزی نیست که من روش کار کرده باشم، اما می‌دانم که بحث بزرگی در این مورد وجود دارد. هوش مصنوعی می‌تواند توانایی‌هایی را برای سیستم‌های تسلیحاتی که قبلا هرگز ندیده ایم به همراه بیاورد و آنچه نگران کننده است این است که به این سیستم‌ها به طور مؤثر ظرفیت مستقل برای تصمیم گیری در مورد اینکه چه کسی را بکشد و چه کسی را نکشد داده شود. این به خودی خود بسیار نگران کننده است. that in itself is very worrying. History has demonstrated that every new technology تاریخ نشان داده است که همیشه هر فناوری جدیدی از گاواهن بگیرید تا لامپ و ترانزیستور که آمده باعث نگرانی در مورد تاثیر آن بر مشاغل و جامعه شده. اما من فکر می‌کنم هوش مصنوعی بعد جدیدی را اضافه کرده. ما در حال ایجاد سیستم‌هایی هستیم که بیشتر و بیشتر تصویری از خودمان هستند. این سیستم‌های AI به طور فزاینده شبیه انسان هستند. آنها می‌توانند صحبت کنند، می‌توانند گفتار ما را درک کنند، آنها می‌توانند وظایف هوشمندانه را به همان شیوهی که انسان‌ها انجام می‌دهند انجام دهند. آنها می‌توانند از طرف ما تصمیم بگیرند و به طور منظم از طرف ما تصمیم می‌گیرند. چه ما از آن آگاه باشیم یا نه. این واقعا یک جهان جدید است. تاکنون بسیاری از پیشرفت‌های فنی چیزهایی بودند که بار کار انسان را کاهش می‌دهد. اما بیشتر و بیشتر به نظر می‌رسد که هوش مصنوعی فعالیت‌های انسانی را در همه جبهه‌ها به طور همزمان به چالش می‌کشد. در ادامه از آقای کروکس پرسیدم اگر هوش مصنوعی بیش از این فراگیر بشه چقدر امکانی وجود داره که ذهن انسان بتونه مستقیم به هوش مصنوعی برای بهره‌وری بیشتر وصل بشه؟ بله، اما ما مجبور نیستیم از لحاظ فیزیکی مغزمان را متصل کنیم تا بخشی از آن باشیم. من فکر می کنم در این حال دلایل خوبی برای تکنولوژی ایمپلنت مغز وجود دارد. مثلا برای کمک به افرادی که فلج شدند یا قادر به کنترل اندامهای خود نیستند. اما از نظر من این یک مسیر خطرناک است. مغز ما بسیار متفاوت از نحوه کار هوش مصنوعی کار می کند. AI توسط الگوریتم‌هایی تولید می‌شود که به روش بسیار خاصی کار می‌کنند و اگرچه شما ممکن است بشنوید که برخی از این الگوریتم‌ها از مغز الهام گرفته شده‌اند، می‌توانم به شما بگویم که آنها از آنچه که مغز می‌تواند انجام دهد فاصله بسیار زیادی دارند. و فقط برای اینکه یک مثال بزنم، GPT که تکنولوژی است که برای ارائه چت GPT استفاده می‌شود، به منظور یادگیری نحوه تولید متن انگلیسی باید حدود 3 ماه در کل داده‌ها در اینترنت آموزش داده شود و حدود 500 گیگاوات ساعت انرژی مصرف می‌کند. مغز انسان، مغز توأمن حدود 20 وات استفاده می‌کند. بنابراین اگر من و شما، اگر یکی از ما سعی کنیم از همان مقدار انرژی استفاده کنیم که GPT چت در طول آن 3 ماه استفاده کرد، بیش از 6 میلیون سال طول خواهد کشید. بنابراین شما می‌توانید تفاوت را ببینید. شکاف بزرگی بین
نحوه کار هوش مصنوعی و نحوه یادگیری آن از نظر انرژی وجود دارد و این همه توسط الگوریتم هایی که استفاده می شود و نحوه عملکرد مغز انسان هدایت می شود. آنها بسیار بسیار متفاوت هستند و اگرچه ما می توانیم رابط ها را ایجاد کنیم، من شخصا نمی خواهم به هیچ سیستم هوش مصنوعی متصل شوم، حتی اگر این چیزی باشد که خودم ساخته باشم. نایجل کروکس بود، مدیر مؤسسه هوش مصنوعی اخلاقی. ممنون از همراهیتون با برنامه 24 امشب. برنامه رو با تصاویری از عروسی سلطنتی در اردن به اجازه بدید که به پایان ببریم. جشن ازدواج شاهزاده حسین ولیعهد 28 ساله اردن با نامزد عربستانی خودش که از ساعتی پیش در اردن در جریان هست. تصاویر این مراسم رو با هم ببینیم.